من در طی این سالها به جاهای مختلف ایران سفر کردم. اونقدر آدمای مختلف در جاهای مختلف دیدم که همه منو مردی میشناسند که اهل سفره. مقصد تازه سفرم سرزمینیه که به گواه برخی تاریخ شناسان بهشت عدن در اون بنا شده. سرزمین آتروپات و بابک خرمدین. سرزمینی که مرکز شاهنشاهی ایلخانیان از نیل تا آسیای مرکزی بود. سرزمینی که به نخستین پایتخت ایران جدید در دوره صفوی مشهوره و در دوره قاجاریان به عنوان ولیعهدنشین این سلسله انتخاب شد. سرزمینی با آب و هوای سرد کوهستانی، محل تلاقی درشت کوه البرز و زاگرس در دامان سحند شگفت‌انگیز. این سرزمین اکنون بزرگترین و پرجمعیت‌ترین استان ناحیه شمال غربی ایران محسوب میشه و در همجواری آذربایجان، ارمنستان و نخجوانه. اهل سفر، این مجموعه مسافر آذران. کلان شهر تبریز، دیار آذری زبانها و یکی از شهرهای گردشگری و زیبای ایران که به عنوان پایتخت گردشگری در سال 2018 معرفی شد. تبریز بزرگترین شهر شمال غربی ایرانه و آب و هوای کوهستانی داره. تبریز مرکز آذربایجان شرقی و قطب اقتصادی منطقه آذربایجان ایران محسوب میشه. نزدیکی این شهر به مسیر مبادلات با غرب باعث ارتباط و رشد و نمو جنبش‌های روشنفکر و آزادیخواه این شهر گردیده. نقطه بارز این تأثیر در نقش ویژه تبریز در جنبش مشروطه نموداره. موقعیت جغرافیایی تبریز در شمال غربی ایران و بودن در مسیر جاده ابریشم باعث شده که این شهر برای سالیان طولانی یکی از مهمترین مراکز تجارت باشه. قلب بازرگانی و تجارت این شهر بازار تاریخیشه و بیشتر تجار و بازرگانان برای خرید و فروش به این نقطه از شهر می رفتن. این بازار شلوغ و پرهیاهو یکی از بزرگترین بازارهای سرپوشیده جهانه و در سال 1389 در لیست میراث جهانی یونسکو قرار گرفت. بازار بزرگ تبریز با 1 کیلومتر طول یکی از بزرگترین بازارهای سرپوشیده دنیاست و معماری خیره کنندش یکی از شاهکارهای معماری ایران به حساب میاد. این بازار در زلزله سال 1193 هجری قمری قسمت اعظمش تخریب میشه، اما خوشبختانه گروهی از معماران چیره دست در دوره‌های زندیان و قاجاریه اونو بازسازی میکنن. بازار بزرگ تبریز در سال 1354 در لیست آثار ملی ایران به ثبت میرسه. شعاعهای نور از لابلای روزنه‌های گنبد به زمین میتابه. صدا در صدا محو میشه و حجره به حجره به هم گره میخوره.
طرح و نقش‌های هزار رنگ در میان فضایی از خشت و گل تو رو به هزار توی سنت رهنمون میکنه. رد پای تاریخ بر دیوارهای آجری قدیمی حس میشه. صدای چرخ خراطی و پتک آهنگری در بازار طنین اندازه. بو و عطر ادویه و خوراکی به مشام میرسه. روح زندگی در بازارهای قدیمی همیشه جریان داره. تیمچه‌ها فضایی هستند با سقف گنبدی و آجری و با معماری خاصی ساخته شدند. دارای قسمت‌های مختلفی هستند که اجناس در اونجا انبار میشه و به فروش میرسه. در تیمچه‌ها قسمت بالای اون محل استراحت بازرگانان غیر تبریزی بود که شب‌ها اینجا استراحت میکردن. برای رفت آمد در تیمچه معمولاً درهای چوبی محکمی ساخته بودند و در شب‌ها بسته میشد چون تیمچه تعطیل بود. از تیمچه‌های معروف بازار بزرگ تبریز میتونیم تیمچه میرزا شفیع، تیمچه مظفریه یا تیمچه شرواف رو نام برد. در گوشه یکی از راستاهای بازار بساط چای برپاست و کاسبکارا و خریدارا مشغول نوشیدن چای و استراحت هم. یا الله خدمت شما. منم بدم نمیاد سوای نوشیدن چای با پیرمردای گپ و گفتی داشته باشم. شربافان یا شربافان؟ آفرین. حالا می‌خواستم بگم شما که بچه تبریزی چرا این تیمچه میگن شربافان؟ سوال برای من. کدومتون میدونید؟ شاید فکر کنم پارچه هستش نوعی پارچه. بله آفرین. شما بگو. نازک. شما نظرتون چیه؟ منم همین مربوط به بافندگی میشه. بافندگی میشه. نوع خاصی باید باشه مثل بله. فرش نیست. بله مثل فرش نیست. بله. پس نوعی بافته. بله. بافت ریزه. بله. ولی مال فرش نیست. نه. البته الان که فرشه. بله. ولی عوض شده کلا. عوض شده. آره کاربری تیمچه عوض شده. کاربریشون عوض شده. پس در قبل اینجا بله. به نوعی شال می‌بافتن. شالای نازک بله. همون بر شلباف میگن. بله. و جالبه که خود تیمچه اصلا دستکاری نشده، از همون قدیم مونده. مرمت شده. ولی ترکیب اصلیش دست نزده. ترکیبش دست نزده. بله. بفرمایید شما چای نمی‌کنید؟ تازه خوردم. نوشی جانت. شما چی؟ نه چرا؟ چای. خب به بیننده هم چای بدیم دیگه. بفرمایید چای تبریز. چقدر زلال و بهترین چای تبریز همینجا. بهترین چای تبریز این آقا میده. عالیه. تبریز از معروفترین قطب‌های فرش دستبافه به طوری که نام تبریز و فرش دستبافش با هم عجین شدن. این فرش‌ها بیشتر با ابریشم و پشم بافته میشن و به همین دلیل کیفیت مثال زدنی دارن. یکی از بهترین محل‌ها برای تماشای فرش‌های اصیل تبریز تیمچه یا بازار مظفریه است. تیمچه‌ای که بخشی از بازار بزرگ تبریزه و با رفتن به اونجا پا به دنیای نقش و نگار فرش‌ها می‌ذارید. با ورود به تیمچه مجذوب معماری خیره کننده اون میشید. گذشته از معماری خیره کننده اون، فرش‌های نفیس و تابلو فرش‌های تماشایی اون زیبایی رو دو چندان می‌کنن. این تیمچه در دو طرف حجره‌های متعدد داره که به طور منظم در کنار هم چیده شدن و دو طرف تالار دو درب چوبی داره. سقفی بسیار بلند که با شکل گنبدی با شیشه‌ها و پنجره‌های رنگی پوشیده شده. با گذشت این همه سال هنوز معماری فرش تبریز از مشهورترین قالی‌های ایرانه. بر هیچ کس پوشیده نیست. بیشتر فرش‌هایی که در شهرها و روستاهای اطراف تبریز بافته میشن برای فروش و عرضه به بازار به تیمچه مظفر میاد. این تیمچه قدمتش برمیگرده به سال 1305 قمری. میگن یه تاجری به نام شیخ جعفر قزوینی تصمیم میگیره این تیمچه رو بسازه. بعد از پایان کار
مظفرالدین میرزا میاد برای بازدید. معماریش رو تحسین میکنه و خیلی خوشش میاد. از اونجایی که مرسوم بود وقتی ولیعهد چیزی رو تحسین کرد اونو پیشکش میکردن به اون، حالا هر چیزی باشه. این تیمچه هم پیشکش شد، به همین خاطر اسم این تیمچه شد تیمچه مظفر. قطعاً این روزها از مهاجرت رفوگران حرفه‌ای تبریز به ترکیه رو شنیدید. اونا به خاطر شرایط نامناسب کسب و کار مهاجرت کردند. شاهد این مثال هم از غیب رسید. آقا سلامت شد. سلام. خسته نباشید. مرسی. حال شما؟ سلامت باش. بازارتون رواج؟ مرسی. سلامت باش. کسب کارتون خوبه دیگه، سال 11 این سه تعطیل میکنید دیگه نه؟ آره. درآمد اونقدر زیاده که نمیشه. زود میرید خونه میخوابید. آره دیگه. کار باشه همه شب تا ساعت 10 میمونن اینجا. خریدی فروش باشه همه میمونن. منظورت اینه که چون منظورم اینه که هیچی نمیاد، خریدار نیست. علتش چیه به نظر شما؟ رکود بازار، گرونیه. ساده نشدن فرش. شما الان کار رفو میکنی؟ این الان ریشه‌هاش رفته زیر پا. کلا رفوکارید شما؟ بله. ببین هر رفوکار قبل از هر کاری باید فرش بافی رو بلد باشه دیگه، یا نه فرش نه این آموزش رفوگری بافتم میتونه یاد بگیره. صرفا یعنی نیست امکان که داره بافنده باشه بیاد رفوگری یاد بگیره، نه. برعکس چی؟ یعنی یه فرش باف میتونه رفو بکنه؟ فرش باف نه. نمیتونه. نه بس رفو رفو ظریف کاریای خودشو داره. تخصص خودشه. بافتم ظریف کاریای خودشو داره. خب درآمد کدوم بهتره؟ فعلا هیچ کدوم. فعلا هیچ کدوم. شما فکر کنیم یه فرش باف روزی چند میمونه براش؟ نمیتونم. با این وضع کارگر چند روزی؟ 300 تومن 250 تومن. برای بافنده 100 تومن 150 تومن پول میگیره. نمیصرفه. نمیصرفه. ولی خب خوشم میاد با اینکه نمیصرفه لبات خندونه، این خوشم اومد. Bildim yarın bahçasına çiçekler atmış. O yar benim yüreğime yaralar satmış. همشه دنم نمیشه السلام علیک. سلام علی آقای علیکم. گل، حالت چطوره؟ چشمم احوال روشن. خلیل. فدات بشم ولی احوالت قربونت برم. خوشحال شدم آقا از احوال دیدار شما. خواهش خیلی می‌کنم. ممنون. بفرمایید. حال شما خوبه؟ بفرمایید. خواهش می‌کنم بفرمایید. خیلی احوال خوش شما. اومده. قربونت برم. حال شما چطوره؟ تشکر می‌کنم. شما خوبی؟ سلامت باشه. قربان تو. آقا ببخشید. ایشون همکار ما هستن، آقای تگوی. ایشون آقای اسکندرخان هستن، سرایدار ما. علی آقای گل یکی از پیشکسوتان فرش فروش در تیمچه مظفری است. البته نه ایشونا، پدر در پدر. بله. خب میدونی چقدر لذت میبرم وقتی شاداب میبینمت در کنار این قالی‌های زیبا و نفیس. همینا باعث شادابیت میشه، ما درسته؟ میرین طبیعت رو میبینیم، خوشحال هستیم. ما این هنرهای فرش تبریز که تنوع دارن، دقیقا. ما اینا را میبینیم. این فرشا با ما سخن میگوین. به به. وقتی ما نگاه میکنیم از دید هنر، هر کدوم از اینا یک قصه ای دارن. تنوع در فرش تبریز، این همه هنر، این همه زیبایی، هم دید از نظر دید، هم استفاده، هم از نظر سرمایه در آینده. چشم بینا باید داشته باشی. بله. به یکی یه فرش میفروشیم، میدیم ما اینو فروختیم، یه منافع جزئی میکنیم، ولی میگیم این بعد از 30 سال 40 سال برای شما یه سرمایه است. همینطور هم میشه. وودراس برای وودراس میمونه، اونا نگه میدارن. فرش فروختیم 20,000 تومان، الان اون 100 میلیون شده. یه موقع این همه هم استفاده کردن، هم منافع سرمایه میکنن. و همین که این زیبایی میمونه. این زیبایی میمونه. به هر کسی هم ده الحمدلله همه راضی هستن، به خاطر اینکه با عدالت ما همیشه. چند سال تو این بازارید شما الان؟ حدوداً 60 سال حساب بکنم. ماشاءالله. بله. پدرتون هم همینطور با بله. هم؟ آره. پدر در پدر بودید و پدر رسیده به ما. بعد الان من دیدم خود حجرات تغییر نکرده، با اینکه سالیان سال گذشته تیمچه حجراش دستکاری نشده، درسته؟ دستکاری به اون صورت نشده. ترمیم شده. زیبا سازی شده، ترمیم شده، نور زیاد شده، ولی سبک روش همون گذشته است. الان یا 140 سال قدمت داره. بله.
اصلشه بعدا اینا رو جلو کرد آها درسته. خب مرمت کردن مرمت ولی کردن. ترکیب اصلیش باقی مونده. عوض کردن. این تیمچه قدیمی که عکسش هست که معماری اولیه‌اش هیچ تغییری پیدا نکرد. اون موقع راه رو از جلو بود. بله. حالا بعداً یه دستکاری کردن راه رو رفته پشت حجره ها کشیده شدن برای جلو. کاملا. بله نه، ملاحظه بفرمایید این دقیقاً روشن. بعد چرا اینجا تایمش خیلی کمه؟ مثلا ساعت 11 گفتم باز میان کار کمه به خاطر کمبود کاره، رکود و بازاره درسته. و اینا تاثیر دارن. الان دیگه همه به فکر خرید فرش نیستن، سرمایه کم دارن، نمیتونن یعنی همه اونا رو تامین بکنن، به خاطر همینه. درسته. بله. درسته. بله اونا که فرش بالاخره تبریز میکنن منافع میکنن، یه کار خوب میکنن، هم برای خود هم برای سرمایه آینده، هم برای نگهداری در آتیه. ما فرش داریم در تبریز 100 سال کهنه، 120 سال کهنه است. حالا دنبال اونا میگردن به خاطر اینکه اصالت داره. رنگا خوب بوده، پشما خوب بوده، بافندش خوب بوده، اینا خیلی هنره. آیا الانم خیلی ممنون. این تاریخش رو نه این اصلا اون ها شیخی که اینجا را بنا کرده شیخ جعفر قزوینی. بله. آتن رحمت. بله. بله بله. این اردم به حضور وقتی که افتتاح می کند مظفرالدین شاه تشریف میارد که اینجا را افتتاح کند. اون وقت هم تو بغلشون محضر داشت بله. که شما بفرمایید که پشتاشه بلافاصله ثبت نام کنه به نامش. درسته. این اینقدر از شیخ تشکر میکنه که خیلی زحمت کشیده، خیلی زیبا درست کردی. آبرو پیدا کرده فلان و فلان. خلاصه این شیخ فرموده که خب اعلی حضرت حالا که شما میفرمایید اینقدر ما را تشویق فرمودی، من اسم اینجا را میذارم مظفریه. اسمش گذاشته مظفر، نگفته پشتش شماست. آها درسته. این پسرشون هستن، اونم خودش هست. مرحوم آره. این ها شیخ. درسته عاشق. این هم که تنها پدرش. پدر عاشقه. پدر عاشق. نوشته اینجا حاج محمد ابراهیم عاشق. امینی. دست رو درد نکنه. لطف کردی. خیلی ممنون. اثر تاریخی به ما نشون دادی. خب شما چند سال تو این بازاری که امانت داری؟ Ben Farsça bilmem, Türkçe biliyorum. Türkçe boyun ben derseliyim ama. فارسی بیل میرن؟ Hayır. 20 milde daha 20 Bale da iyi bildim 20 ben ساله buradayım. 20 ساله اومدن تو تیمچه ما. خیلی آدم خوبی هستی که دوست داره. واقعاً دیگه خیلی. این چقدر تعریف میکنه از شما. جواهر هستن. بزرگترین سرمایه رو داری. سرمایه امانت داری. Uzmanım buzda. Gel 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 güzelim gel sevirem seni. Gel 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 güzelim gel sevirem seni yar eğer kısmetim olasam ağlarım seni ay yar yar. نمیخوای بازنشست بشی؟ نه بابا خدا نکنه. این چرم بله. با دست درست. میدوزیم. اینجا قیمت مناسب میفروشیم. 11. 1311. بله. خب به طور مثال بله. 1311 درسته؟ نه میشه آره 1311. یعنی الان شما میشی 90 سال. بله. درسته؟ بله. ماشاءالله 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 ماشاءالله. تخته اینجا نیست چرا؟ چرا آجیل تبریز معروفه؟ حاصل در واقع کارآفرینی یک تبریزی در دوران قدیم بوده. درسته. احتمال میدم که به دوره قاجار و حتی قبل از دوره قاجار برمیگرده که این بنده خدا اومده چند محصول خشکبار آذربایجان رو با هم ترکیب کرده، در دو شکل شور و شیرین در واقع به بازار عرضه کرده و بعدش هم به عنوان یه برند
در شهر تبریز مطرح شده. برای اینکه منم 90 سال عمر کنم چی بخورم؟ من آبگوش و سوپانه، دوتا تخم مرغ، نهارم آبگوش، شامم برنج. بازار سرپوشیده تبریز با معماری خارق‌العاده‌اش بزرگترین بازار سرپوشیده آجری دنیاست و دارای بازارچه‌ها، دالان‌ها، تیمچه‌ها، سراها و کاروانسراهای مختلفیه. از کاروانسراهای این بازار میشه به کاروانسرای میر ابوالحسن، کاروانسرای کشمش شیلر، کاروانسرای سید حسین اشاره کرد. در نیمه جنوبی و حاشیه شرقی بازار کاروانسرای امیر قرار دارد. کاروانسرا معمولاً مکانی بود برای اتراق و گذاشتن وسایل و بار کاروان‌هایی که از جاهای متعدد به این شهر می اومدن. در کاروانسرا قسمت داخلیش معمولاً حوض یا استخر، آبنبار و فضای سرسبز بود که صاحبان کاروان استراحت می‌کردند. اما در اطراف کاروانسرا اتاق، حجره و انبار قرار داشت. مهمترین کاروانسرا در بازار تبریز میتونیم کاروانسرای امیر رو نام ببریم. در قلب بازار مسجد جامع تبریز قرار گرفته. مسجد جامع یک بنای کاملا تاریخیه که در دوره سلجوقیان ساخته شده. یکی از ویژگی‌های جالب این مسجد بسیار بزرگ و معروف تبریز اینه که نقشه قرارگیری و موقعیت جغرافیایی اون در این شهر به گونه‌ایه که بازار بزرگ تبریز از هر طرف اون رو احاطه کرده. متاسفانه هیچ سند خاصی وجود نداره که با استناد به اون به شما بگیم که مسجد جامع دقیقاً در چه روز و چه سالی ساخته شده. اما اینو به صورت قطعی میتونیم بگیم که بنای مسجد قبل از اینکه به صورت کاربری فعلی خود در بیاد یک نمازخانه بوده که به اون جامع تبریز میگفتن. مسجد جامع تبریز در دوره‌های مختلف تاریخ بانیان متعددی داشت. معروفترین اون محمد باقر کلکته بود که در بازسازی و مرمتش بسیار کوشا بود و تالار و کتابخونه هم به اینجا اضافه کرد. یکی از ویژگی‌های این مسجد ستون‌های سنگی پهن اونه که نشان از قدمت و تاریخ این مکان. یکی از وجوه مسجد که بسیار چشمگیر از دیگر قسمت‌های اونه ستون‌هاشه که میشه به فراوانی اونها رو در داخل فضای مسجد دید. این ستون‌ها همگی از قطر زیادی برخوردارن و دلیلش استفاده از آجرهای بزرگ در ساخت اونه. یکی از شاخصترین ویژگی‌هایی که از لحاظ بصری و غنای معماری در مسجد جامع تبریز وجود داره، گچ‌بری‌های اونه که بسیار شاخص و تاریخی هستند. زمان شکلگیری این گچ‌بری به دوره ایلخانیان و سلجوقیان برمیگرده
که بر اثر زلزله سال 1193 تخریب میشه. اما امروزه با مرمت و بازسازی این هنر نفیس با جزئیاتش قابل رؤیته. تبریز شهر خوردنی‌های خوشمزه است. خوراکی‌هایی که اونقدر متنوعن که همه سلیقه‌ها رو راضی می‌کنن. وقتی حرف از خوراکی‌های تبریزی میشه احتمالاً بیشتر ما اول از همه یاد کوفته تبریزی می‌افتیم. کوفته تبریزی یکی از خوردنی‌های مشهور آذری زبون‌ها محسوب میشه که در کنارش آش گوجه، آش رشته، آش ماست و همینطور آبگوشت دیزی هم طرفدارای بسیار زیادی داره. درود بر شما. وقت بخیر. احوال شما؟ حالتون خیلی ممنون. خوش باشید. خانم فریبا کمالزاده، سرآشپز خوش صحبت و ماهر تبریزی میزبان من. مادرای ما به ما یاد دادن کوفته‌های خیلی بزرگ و حجیم به طوری که یک جوجه درسته شکمپر داخلش بره. آنقدر بزرگ؟ بله آنقدر بزرگ. استاد این کوفته ما با گوشت گوسفندی گرم تهیه میشه با لپه و ما یک کوفته دیگه هم داریم به نام یولسی کوفته‌سه، یعنی کوفته مسافر. خب چرا میگفتن یولچی کوفته‌سه؟ آره به خاطر اینکه قدیم الایام سفرها طولانی بود، انقدر هواپیما و ماشین و اینا نبود و معمولا سفرها خیلی طولانی، نصفش پیاده نصفش از شتر و اسب میرفتن و تنها آذوقه‌ای که میتونستن راحت ببرنش کوفته یولچی تبریز بود که با برنج مادرها و خانوما تهیه میکردن برای همسرانشون، پدرانشون که در حین سفر مدت‌ها ایستادگی داشت، ماندگاری داشت، خراب نمیشد. چرا؟ کوفته پوشتش کوبیده میشد کاملا، موادش سالم و بدون آب لای نان میگذاشتن و میدادن به نامزداشون و همسراشون، پدراشون که در حین سفر با خودشون آذوقه راه کنن. خوشحال اونم. دست شما نکنه. دست سی ترشی عالیه. خیلی ممنون. در خیلی از رستوران ها میتونید بخورید، اما کوفته داریم تا کوفته، چون هر آشپز برای طرز تهیه‌اش دستور خاص خودشو داره. در آشپزخونه از آشپز خواستم که فوت و فن اینو به من بده. به نظر شما داد؟ نداد. گفت دستم رو میشه. کوفته تبریزی رو در خیلی از رستوران ها میتونید به نوعی بخورید و در بسیار از سفره‌های ایرانی هم یافت میشه، اما این خیلی متفاوته. حالا شکافتمش، ظاهرش خیلی زیبا بود، باید ببینیم باطنش چطوره. خیلی از ظاهرشون خیلی عالیه اما در باطن خیلی وضعش خرابه. ببینیم اول مزه‌ش کنم. محشره بسیار عالیه. این در داخلش منو آلو میبینم، لپه میبینم، گوشت میبینم، خیلی از حبوبات هست، گردو میبینم. جاتون خالی، بفرمایید. آقا سلام، چطوری شما؟ اسم رو کبوترها دیگه. منم دون بدم؟ با اجازت. به به، آب و غذا و چی میشه. سفر فقط برای تاریخ گردی و طبیعت گردی نیست. خرید سوغاتی و چشیدن طعم خوراکی های منطقه‌ای که به اون سفر میکنید هم هست. مطمئناً یکی از لذت بخش ترین قسمت های سفر وقتیه که
مغازه‌های رنگارنگ شهر رو برای خرید بهترین سوغاتی‌ها زیر پا می‌ذارید، اما محبوب‌ترین سوغاتی تبریز رو چقدر می‌شناسید؟ قرابیه. سلام. درود بر شما. استاد از من خوش اومدین، صفا بودین. حال چطوره؟ عزیز پیری که تعصب خاصی به قرابیه داره، صاحب این شیرینی فروشیه که راهنمای من میشه. بگیم منفی تو. قرابیه این کلوچه سنتی با شکر و وانیل و تخم مرغ و آرد بادام درست میشه. در قرابیه برای تزیین روی شیرینی به جای بادام مغز پسته به کار میره. نوع دیگه قرابیه به نام قرابیه نارگیلی هست که به جای بادام از پودر نارگیل استفاده میشه. به به، میبینم که مشغول آماده کردن قرابی هستی. عرض کنم خدمتون شیرینیش در حال پخت هستش. بله. شیرینی گرابیه به عنوان سلطان شیرینی ها لقب گرفته. درسته. و ثبت ملی شده. یعنی تبریز با گرابیه شناخته شده است. تمام مراسمات تبریز، تمام خوشی‌های تبریز با گرابیه ازین شده. قرابی یکی از شیرینی‌های سنتی آذربایجان که در شهرهای زنجان، قزوین، تبریز و کشورهای یونان، ترکیه، جمهوری آذربایجان هم پخته میشه. اما قرابی تبریز یه چیزی دیگه است. ببینید ما روی این شیرینی دیگه تعصب داریم. یعنی شناسنامه تبریز با این شیرینی ثبت شده. علی‌رغم اینکه الان بحث مواد اولیه چنبودش رو داریم، قیمت‌ها رو سعی می‌کنیم به حدی برسونیم که سودآوری هم نداشته باشه. رضایت مشتری برای ما مد نظر هستش با بهترین کیفیت، بهترین بادام آذرشهر تو کل کشور. خب جاهایی که یا سبزوار، جاهایی که از ایران بهترین بادام تولید میشه ما خرید بهترین ها رو انتخاب می‌کنیم. با اینکه قیمت این کلوچه کمی گرونه، اما پیشنهاد میکنم که در سفر به تبریز حتما طعم اون رو امتحان کنید و یا مقداری از اون رو برای دوستان و آشنایانتون بخرید. برکت خدا آماده شد. با زحمت دست کارگران. میل بفرمایید نوشیدن کنید. ببینید سوغات تبریز وای داغه، کم داره. شما میل نمی‌کنی؟ بفرمایید نوشیدن. ترد و داغ. بعد این مزه‌ش هم حتما جای همتون خالی. دوستایی که زحمت کشیدن بیاین با هم یه عکس یادگاری بگیریم. اگه به تبریز اومدی قرابیه رو فراموش نکنید. پایان بخش سفرم دیدار از کاخ زیبا، مستحکم و دیدنی شهرداری تبریزه که ساخت اون از سال 1314 تا 1318 خورشیدی در محل گورستان متروک و مخروبه کوه نوبر با نظارت مهندسان آلمانی انجام شد. برای معرفی یک شهر همیشه لازم نیست از کلمات و جملات استفاده کرد. گاه با یک تصویر از یک بنا میشه تاریخ و تمدن اون شهر رو توصیف کرد. کاخ شهرداری تبریز بنایی که شاهد اشغال تبریز توسط ارتش سرخ در شهریور 1320 بود. کاخ شهرداری تبریز یا همون برج ساعت تبریز در مرکزی ترین نقطه شهر تبریز قرار گرفته و شاید نیمی از جمعیت این شهر هر روز در ترددهای روزانه‌شون از مقابل این بنا عبور میکنن. بسیاری از شهروندان وقتی میخوان با دوست یا همکاری قرار بذارن میدان ساعت رو که معروفترین و در دسترس ترین نقطه است انتخاب میکنن.
کاخ شهرداری تبریز در سال 1318 یعنی زمان پهلوی اول مورد بهره برداری قرار میگیره. این کاخ دارای یک برج ساعت 4 صفحه‌ایه که هر 1 ساعت یک بار با صدای موزونش گذشت زمان رو به مردم تبریز هشدار میده. ارتفاع این برج 30 متر و نیمه و نمای بیرونیش با سنگ‌های تراشیده است. نقشه ساختمون شکل عقابیه که در حال پروازه. نمونه این کاخ رو میشه در ساختمون‌های آلمان، البته قبل از جنگ جهانی دوم، در سال 1386 خورشیدی به مناسبت بزرگداشت 100مین سال تأسیس اولین انجمن شهر و بلدیه ایران در تبریز به نخستین موزه شهر و شهرداری‌های کشور تبدیل و مورد بهره برداری قرار گرفت. این موزه دارای تالارهای متعددیه. از جمله از این تالارها میشه به تالار فرش یا بزرگترین فرش دستبافت اشاره کرد. در این تالار فرش‌ها و قالی‌هایی با قدمت 110 ساله به نمایش گذاشته شدند. 12 تخت فرش موجود در این مجموعه مربوط به فرش‌هایی که از زمان تأسیس عمارت شهرداری تبریز تا سال 1320 به دستور افرعالملک جلیلی بافته شده و به اتمام رسیده. فرش مادر به طول 16 و عرض 7 متر. برام جای سوال بود که این فرش روی چه داری آویزون بود و چه کسانی اون رو بافتن. بنا به گفته اهالی 24 نفر در 24 ساعت شبانه روز به سفارش شهرداری آن زمان یعنی سال 1320 تلاش کردند و این هنر رو خلق کردند. الیافش از پشم و پنبه است و رنگش کاملا طبیعی و گیاهیه و خیلی زیباست. من قصد دارم برای دیدار از برج ساعت به آخرین طبقه این کاخ سری بزنم. پله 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 تا برسیم به برج. خلاصه پله ها رو طی کردیم تا رسیدیم به پشت بوم عمارت و اینم پشت بام عمارت شهرداری که در سال 1314 شروع میشه و در 1318 تمام میشه. نقشه و طرح اولیه این بنا اینجا حک شده که طرح عقاب شکل یک عقاب این ساختمون بر روی کره زمین
نشسته و اشراف به تمام منطقه داره. بعد از پشت بوم بریم ببینیم برج چه خبره. برج ساعت بازم پله زد و پله زد و پله زد و پله زد، رفت و رفت و رفت تا به مقصد رسید. میریم. چقدر زیباه این. آخه اون زمان آسانسوری در کار نبود که. به همین خاطر انسان ها خیلی قدرتمند بودن، ناخودآگاه ورزش روزانه داشتن. البته پله‌های زیادی رو باید طی کرد، ارزشش رو داره. هر کسی هم نمیتونه بیاد اینجا بازدید کنه، یعنی از برج ساعت دیدن کنه. و ما مجوز گرفتیم اومدیم میتونیم به شما نشون بدیم. اغلب جاهای دنیا اثرهای تاریخی رو معمولاً برای جذب گردشگر تدابیری میاندیشن که بتونن مردم رو جذب کنن، گردشگر رو جذب کنن. چقدر خوبه که این ساعت که 86 سال عمرشه، من ایرانی از جای ایران یا از خارج از کشور که اومد به نوعی بتونه بیاد این اثر تاریخی رو ببینه، چون هنوز کار میکنه، هنوز به نوعی ملودیشو داره، ساعت رو اعلام میکنه. سلام آقای عبدالله، درود در شما. سلام، خیلی ممنون. خسته نباشید. قربونت برم. شما خسته نباشید. تک تک ساعت چه گوید هوشیار؟ قربونت برم. گوید است روز شده، خوابی یا بیدار؟ الان خوابی. عالی، خسته نباشید. قربونت برم، خیلی ممنون. خسته نباشید. شما هم خسته نباشید. آقای عبادالله رادمر اوستاکاریه که خوابا رو بیدار میکنه. آره. این ساعت 86 ساله مثل همه ما که یه روزی میخوابیم، یه دوره‌ای خواب رفت. بعضی ها گفتن آقا ولش کن، جمعش کنیم. بعضی گفتن آقا اثر تاریخی حیفه همین ساعت، چون زمان تبریز آنقدرها بزرگ نبود که این صدا به جای نرسه. با صدای زنگ این بیدار میشدن، با صدای زنگ این سر کار میرفتن، با صدای زنگ این میخوابیدن. یعنی زندگیشون رو با صدای زنگ ساعت امارت شهرداری تنظیم میکردن. خیلی جالبه. اینم اسمش ساعته، اینم اسمش ساعت. اینم تکنیک داخلش هست، عقربه است و غیره، اینم داره. اما این کجا و آن کجا؟ حالا چطور این تکنیک رو یاد گرفتی شما؟ بلد بودی تعمیرش کنی؟ چجوری آشنا بودی با این؟ ببین من قبل از اینکه بیام ساعت تقریبا 45 سال پیش با یکی از دوستام کار می‌کردم. ساعت ساز بودم. درسته. خب ساعت هم تقریبا شبیه همن. منم چون با آهن بزرگ شدم از بچگی، دیگه میدونم این کجاش درد کنه، از کجاش باید درمان کنی. بله. سال 1392 اومدن بهم گفتن که این ساعت خراب شده، ما میخوایم اینجا رو فقط موزه کنیم، شیشه بکشیم دورش، بگیم آقا یه روزی این ساعت بود و کار میکرد و الاخر. اینجا تا اومدم عاشقش شدم. لذت بردی؟ واقعا عاشقش شدم. آخه یه چیزایی تو این است که ناشناخته است، واقعا ناشناخته است. مثلا اینجا یه چیز داره، بله اهرم داره. خب حتی خیلی از ساعت سازه نمیدونن این چی، اونجا هم داره. درست اینا سیم بسی. بله. تو میلادی اینا الان تعطیل شدن. بله. خیلی جالبه. این هر باری که تایم رو، زمان رو اعلام میکرد برای مردم شهر، یه ملودی خاصی هم داشت. مثلا برای یک ربع به یک ربع یه ملودی داشت، یعنی من این آهنگو میشیدم میگفتم یه ربع گذشت. برای نیم ساعت یه ملودی دیگه داشت. برای یه ساعت یه ملودی دیگه داشت. چرا ملودی رو برسید؟ خب اینو قبل از من بسته بودن، الان این بوشاش یه خورده اکسیده شده به قول خودمون.
باید تعمیر بشه، اونم اگه بخوان، انشالله. چون خرجش زیاده، واقعا زیاده. درست. ولی خب حیف این بدون ملودی باشه. ملودی شناسنامه است، درج اولش ملودی. این شناسنامه ساعت برج عمارت شهرداری تبریزه. بله. سازندش